سلام به همه دوستای عزیزم. امیدوارم هر کجا هستید مثل همیشه خوب و خوش و سلامت باشید. دوستان عزیزان، امروز اومدیم تهران، یکی از بازارهای بزرگ موبایل تهران رو بهتون معرفی کنیم و دوری داخلش بزنیم. اسم این بازار بازار چارسو هست و چند سال افتتاح شده و یکی از بازارهای بزرگ موبایل میشه گفت تهران و ایرانه. بریم به اتفاق یه دوری داخل این بازار بزنیم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. موقعیت بازار چارسو در تقاطع خیابان‌های جمهوری و حافظ و روبروی یکی از پررقیب ترین یعنی رقبای اصلی خود یعنی بازار علاءالدین هست که قطعا اسمش به گوشمون خورده. دوستان عزیز، من یک ویدیو در مورد بازار موبایل ایران یا همون علاءالدین یک ویدیویی رو براتون تهیه کردم و تو چنلمون هست، میتونید برید ببینید که امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد عزیزان. بازار چارسو در سال 1391 طی 40 ماه و در زمینی به مساحت 5700 متر در منطقه 12 شهرداری تهران ساخته شده. این بنا در 6 طبقه که 330 واحد تجاری رو در خود جای داده، علاوه بر اون به عنوان مجموعی تفریحی و فرهنگی در مرکز شهر شناخته میشه. خب عزیزان، امیدوارم از ویدیوی بازار بزرگ چارسو خوشتون بیاد. ممنون میشیم که ما رو لایک و سابسکرایب کنید. نظرات و پیشنهادات خودتون رو برای ما در مورد این ویدیو ارسال بکنید تا ما بتونیم ویدیوهای زیباتر و جذابتری رو براتون تدارک و تهیه بکنیم.